الان اینها شاتوته دیگاره؟ آره. سلوغون بوده، کن بوده، ترشت بوده، شهر ری بوده. ما یک نمای نزدیک از این شاتوتا خواهش کنم. ببینن چه برکتی اینجاست. جان؟ زبونشون تقریبا به مازندرونی ها و لورا میخوره، ولی بیشتر به مازی میخوره. این دو پوست، هم پوست قهوه‌ای داره هم پوست سبز. ما اینا رو میشکنیم، به خاطر تازه بودنش میندازیم توی آب و به صورت دونه‌ای میفروشیم. بفرما میل کن. قربونت فرد بشم. یه تومن میداد، نفری 2000 میگرفتیم، 2000 هم به خواهره میدادیم، 2 تا 1 قرونی. گندم میکاشتم، توت فرنگی میکاشتم. فرنگی مرغوب هم داشته یه سلوغون، درسته؟ سنجده لباسکلی سرخ و سفید و تفلی. زیارتگاهی میان سری به خاطر تفریح میان. این جاده بسته میشه شاید 5 ساعت 6 ساعت این جاده بسته است. خب ما تصمیم گرفتیم یک مجموعه مستند از روستاهای غرب تهران بسازیم، روستاهایی که در منطقه کن و سولغان واقع شدند و اگه اشتباه نکنم حدود 10-12 تا روستا میشه که در منطقه غرب تهران واقع شدند. روستاهای کن، سولغان و سنگان، کشار بالا، کشار پایین، تالون، رندان. در این قسمت تصمیم گرفتیم از دهستان سولغان مستندی تهیه کنیم. خب اینجا فلکه دوم منطقه شهرانه که از اینجا دیگه ما وارد جاده سولغان میشیم. منطقه شهران در غرب تهران که زین پس روستاهای مربوط به دهستان سولغان آغاز میشه و یک جاده کوهستانی که معمولا آخر هفته تهرانی ها میان میگردن و اولش رستوران های زیادی داره کنار رودخونه و چراغ قرمز و بپیچیم سمت راست دیگه وارد جاده سولغان شدیم. جاده امامزاده داوود معروفه، جاده کن سولغان. ببینید دیگه ما کم کم میرسیم پای کوه و کوهستان شروع میشه. خب این فلکه میدون آخر یا اول کوسار، آخر شهران رو تموم کنیم. این سرپایینیه میره سمت روستاهای توابع سولغان. اون سینه کوه اگه دقت کنید اینجا اتوبان تهران شماله که جدیدن احداث شده، جدیدن 2-3 سالی احداث شده و یک ویو خیلی زیبایی از اینجا داره. پایین سرسبز و
اونور اتوبان و ماشینا در حال تردد و اینجام رستوران های اول سولگان که همه باغ و برکه و یک فضای باز از میهماناشون استقبال میکنن، پذیرایی میکنن و امیدوارم هر کی که میاد اینجا خاطره خوبی داشته باشه. از اینجا پایین این پل رودخونه سولغان جاریه که ببینیم آب داره یا نه. خیلی کم. ببینید جاده دقیقا مثل جاده چالوس شمال که یه باید بپیچی و بری بالا و یک طرفش کوه و یک طرفش دره و رودخونه. خب اینم خود محله اصلی و بازار سولغان، محله سولغان بالا میشه. سولغان خودش 2 تا روستاست، یکی بالا یکی پایین، یکی پایین بغل رودخونه و یکی بالا که اینجا ما ازش داریم عبور میکنیم و بسیار زیبا و بازار پر رونقی هم داره. خسته نباشید. اینجا کجاست ما الان اومدیم؟ این سلوغونه. سولغون. و این بازار سولغونه دیگه. این بازار سلوغونه بله. سولغون چند قسمت میشه؟ سلوغون خودش هست و کشار و رندون هست و بعد کیگاه هست و امامزاده بود. خود سولغون پایین بالا داریم. سلوغون بالا و پایین بله. این الان بالا. اینجا بالاه. بازار خوبی هم داریم. محل بالاه پایین 4-5 کیلومتر جلوتر هم سلوغون پایینه. سولغان یا طرز خاصی صحبت میکنن؟ یعنی زبان خاصی دارن؟ زبانشون زبان حالتش دریه مثل شمالی ها. تاتی میشه. تاتی میشه تقریبا. دقیقاً زبان تاتی میشه. تاتی میشه و خود تاتی خود تاتی میشه. از شمالی و اینا نزدیکه درسته؟ آره سولغان و طالقان و لواسان و خب یکی از کوچه های قدیمی سولغون بالا رو میریم داخل، ببینیم چه فضای زیبایی داره اینجا. درخت های توت منطقه سولغان که شاهتوت این منطقه معروفه. خب اینا درخت های توت کهنسالیه که اگه دقت کنید رو زمین رو کم کم قرمز و سیاه کردن از پرباری که درخت های توت اینجا دارن.
آقا خسته نباشی. سلامت باشی. خوبی؟ الان اینا شاتوته دیگه آره؟ آره. و الان وقت چیدن میشه؟ بله بله. فکر کنم چیدنش هم سخته درسته؟ دیگه هر کاری سختی خودشو داره. بله بله. سلوغون بوده، کن بوده، ترشت بوده، شهر ری بوده، دروازه دولاب بوده، اینو بهش میگفتن تهران. شمرون بوده، تقریبا این محدوده ها بوده. الان دیگه هر کسی میاد میگه من بچه تهرانم و تهران شده. یه دهاتایی بوده تقریبا. مواردی که جغرافیایی گفتی تاریخی چند هزار ساله داره. بله تقریبا من به دید چشم خودم میخوام بگم 2000 سال ولی بیشتره. چون سنگ قبری رو ما تو ده کیگا یه قبری رو میکندن یه سنگ قدیمی رو در آوردن بیش از 1500 سال پیش بوده. مکتوب داریم. سنگ رو من گفتم بذارین یه جا بذار تو دیدنی ها نشون بدن که این ده 1500 سال قدمت یه سنگ رو دیدن. مکتوبه مطمئنا عقبم داره. احسن. خب ما همچنان در کوچه باغ‌های سولقان. سلام. خسته نباشی. در کوچه باغ‌های سولقان بالا داریم میریم. درود بر شما. خدا بزرگ. خسته نباشی. کجای ایران هستیم؟ الان ما غرب تهران هستیم. غرب تهران. بله. و اینجا اسمش چیه؟ اینجا محله سولقانه. سولقان. بله. سولقان چند قسمت میشه؟ سولقان دو محله، یک محل پایین هست. بله. یک محل همین بالا که الان هستیم. صحبت می‌کنیم. و من دیدم که خدا قوت خسته نباشید. خیلی متشکرم ممنون. با و بسیار درشت و انشالله که پربرکت باشه. الان فصل شاتوته. الان فصل شاتوته که اینجا به نام قطب شاتوت تقریبا ایران حساب میشه. بله. ولی شاتوت‌های که تو تهران ما می‌بینیم بیشتر از منطقه همین کنسولوقان میاد. بله اینجا میاد محله کشار هست. محله پایین و بالا. بله. بالا و پایین و. بله. سنگان هم داره فکر کنم. سنگان هم داره. بله اون منطقه کمتر هوای سردتره. کم داره. ولی مرکزش سولقانه. سولقان بله. بعد چه جوریه مثلا یه درخت معمولی شاتوت چند کیلو توت میده؟ حداقل 100 کیلو میده. 100 کیلو میده. بله. آفرین. بله. شاتوت الان کیلو چنده؟ می‌خوایم بازار بدیم؟ الان من فکر کنم که اینا حدود 120 بخرن. 120. بله. مغازدار میگه تازه مغازدار یه چیزی هم باید بذاره روش بره. حتما همین کاری میکنه. یعنی تا 150 200 هم میکنه بره. تا 200 که نه ولی حالا این مقدار زیر 200 من بله. ما یک نمای نزدیک از این چاتوتا خواهش کنم. ببینن چه برکتی اینجاست و انشالله که قدردانش باشیم. بسیار عالی. دست شما درد نکنه. خواهش کنم. از اینکه با ما صحبت کردید. یه نظر وردی بزن. خواهش کنم. سلام. اصلا تو چند؟ 160. بعد مال همینجا؟ آره. به این میگن شاتو؟ به این میگن شاتو. بسیار. گیلاس هم مال همین منطقه. آره. اینجا کجاست ما اومدیم؟ اینجا سولقان. سولقانه؟ سولقان بالا. سولقان بالا. بسیار عالی. خیابان ولیعصر. جان؟ رتبه. رتبه. آره واقعا اندازه رتبه.
خب شما الان اینجا هستین؟ بله. یکم برای ما صحبت میکنید؟ بفرما. جانم بفرما. میکروفون بزن من میزنم. بفرما. شما آقای؟ حسن کشاری. حسن پس بچه کشاری؟ بچه کشاری. کشار بالا یا پایین؟ پایین. پایین کشاورزی بهتری داره. آبش بهتره. آبش بهتره. کشار بالا کم آبیه. کم آبیه. بله. الان کشارم توت و گیلاس داره درسته؟ الان دیگه آخرشه تموم شده. تو کوه ها باغایی که تو کوه هاست داره. دسته شما رو ببینم. این شاتوتیه. حاصل چیدن شاتوت. آره شاتوت گردو. این شاتوتیه که بله. کشاری. بله. کیلو چند؟ والا اینا درجه 2 150 160 درجه 1 هاش 180 170 اونا درشتره. رطباش میشن که نه این چون که درشته میگن رطب بم. درشته میگن. بله. یعنی خوباش کیلو 180 170 بله بله. سلوغون قدیمش حدود نزدیک خیابونش گندمکاری و جا و نزدیک خیابون. به پایینش که زیادتر آب داشت، آبم داشته قبلا بیشتر از الان آب داشته، ولی محصولاتش کشاورزی بوده. گیلاس و آلبالو و هلو خیلی درجه 1 آنتیکی داشته، خرمالو و گردو فرابون. از اینا که گردو و گیلاس ایناش توتش مونده. توت سفید خیلی خوب شمرونی. توت شمرونی که خوش میشه تو شیرینی پزیای تهران امروز کیلوی 650 700 فروش میره. بله. پس با این حساب مردم اینجا بیشتر کشاورزی و باغداری. نسل جدیدم هم تقریبا باغ دارن هم چیزن کارمند دولت شدن. چون زمانه یه مقدار سخت شده اینا به کارمندی هم پی بردن. آقای مرادی چقدر با تهران ما جایی که بگیم تهران و شلوغی و اون بود و دم و اینا چقدر با تهران فاصله داره؟ اگه با میدون آزادی حساب بکنی تقریبا 20 کیلومتر. اگر با شهران حساب کنی 11 کیلومتر فاصله ما داریم. یعنی دیگه در دل تهرانه. الان جزو منطقه 5 تهران شده در حقیقت. یک آفتاب تندی ما بیرون از اینجا داریم، ولی این درخت‌ها و خانه‌های قدیمی سایه بسیار خنکی رو ایجاد کردن و هوا هم بسیار خنکه داخل این کوچه. خب همینطور که میبینید فضای قدیمی در مقابل فضای ساخت ساز جدید در کنار هم. حالا دوست ندارم بگم این فضای جدید داره فضای قدیم رو احاطه میکنه و کم کم از بین میبره، ولی خب اتفاقیه که داره میفته. سلوغون امروز 10,000 جمعیت داره. بعد مردم سلوغون زبان خاصی دارن. زبونشون تقریبا به مازندرونی ها و لورا میخوره، ولی بیشتر به مازی میخوره. به همون که قدیم بودن تاتی میگفتن. احسن. زبون تاتی میگفتن. تقریبا. یعنی هنوز صحبت میشه یا نه؟ هنوزم ما اصلا همدیگر رو به زبون محلی صحبت میکنیم و صدا میکنیم. مثلا چجوری صحبت میکنیم؟ میگیم میخوای بری میگیم باشو، میخوای بیای میگیم بیا. بردن یعنی بردن، خوردن یعنی خوردن. یه چیز بین گیلانی اومدن بعد مازی بیشترش به مازی میخوره. فرهنگ مراسمات مثل مراسمات عروسی یا مثلا ازدواج یا مثلا
اینا مراسم خاصی داشت، روزانه بود، چند روز اتفاق میافتاد. خواستگاری‌ها چجوری اتفاق میافتاد؟ خواستگاری ها رو بزرگتر محل قبلا، الان نه، بزرگتر محل می اومد نرخ و نوار می برید برای عروس. مثلا مهر و شیربها میگفتن شیربها، مهر رو با شیربهاشو تعیین میکردش. ولی امروز چون فرهنگ برگشته به تهران ما، الان دیگه مثل تهران تقریبا شده سکه و. ولی قبلا نه، قبلا میگفتن مثلا میگم زمان قدیم تر یه دونه گاو بهش میگفتن گو، یه گاو مثلا میگفتن آقا این شیرباهای این دختره، مهر این دختره. یا مثلا میگفتن آقا 200 متر باغمون یه جایی رو به نامش میکنیم، به نامش میکنن یعنی میکنیم. اون باغش درآمد داشت. اون باغ دیگه مال این عروس بود دیگه، منتها نمیگرفتن. امروز ببخشید حاج آقا، خواهش می‌کنم. امروز وقتی که دختری رو میرن اسم میذارن میبینی فردا تو محضر میگه من مهرمو میخوام. ولی اون زمان تا مردنش هیچی نمیگفت. وقتی میمرد شوهرش وصیت میگفتش که من واسه زنم یه دونه باغ 200 متر به نامش کردم، اون 200 متر رو بشهادین، یعنی بدین. بشهادین. آره بشهادین. خب محله های قدیم زیاد دور از بازار سولغان نیستن. ولی ما به همین فاصله کوتاه وارد بازار شدیم. سلام. خسته نباشی. حالت خوبه؟ خب میبینم که برای من جالب بود گردو رو چجوری پوست میگیرم. فال میکنیم اینا رو، مغز میکنیم. من دارم فال کردن. آره بله فال میکنیم. ببین جالب دارم. یعنی دو پوسته دیگه، درسته؟ این دو پوست هم پوست قهوه‌ای داره هم پوست سبز. ما اینا رو میشکنیم، به خاطر تازه بودنش میندازیم توی آب و به صورت دونه‌ای میفروشیم. بفرما میل کن. قربونت فرد بشم. این الان من این کارو بکنم اینطوری درسته بیرون نمیاد، نه؟ قلقشو وارد باشی و چاقویی که به کار میبری چاقوی سنگین و کند باشه که اگه خورد به دستت نباره زود. آها. چاقو سنگین باشه. ضربه آخری هم پوست دوم شده. بله. پوستا رو ترک میده، بعد با نوک چاقو اینا رو باز میکنه. این چقدر تو آب میمونه پیش میکنه و تا 3 روز بعد بفروشید، بعد 3 روز خراب میشه. بله. گردوی سولغانه؟ گردو مال سولغانه. بله. بعد همین کیلو چند؟ الان اینا رو میدیم 80 تومن، اینا رو میدیم 60 تومن. اینا 80 تومن، اینا 60 تومن پوست در بیاد. اونا رو هم 10 تاشو میدیم 110 تومن، 120 تومن. خسته نباشی. خواهش میکنم. زنده باشی. خدا قوت. زنده باشی. ممنون.
عید نوروزم توت سفید رو میکوبیدن، با مغز گردو رو قاطی میکردن، تخمه بو میدادن خودشون، شادونه بو میدادن، شادونه قدیم که خیلی مقوی هم بوده. اینا رو درست میکردن، توت سفید رو با مغز گردو رو میکوبیدن، سفت میشد، قالبی در میآوردنش، میگفتن آرتو. آره، اونا خیلی هم قوی بود، یعنی یه تیکش رو میخوردی تا غروب عازم کار بودی دیگه، احتیاج به چیزی نبود. ولی امروز دیگه شده همه فسفود جامعه دید بازدیدا، همه خونه ها میرفتن، همه خونه ها میرفتن، ولی امروز دیگه ور افتاده دیگه. عامل اصلیش اینی که مردم همه الانم دارن، هر خونه 5 تا ماشین توشه. خونه ای که 2 تا الاغ سلوغون داشتن الان 3 تا ماشین توشه. 2 تا الاغ داشتن، ولی در ضمن اون الاغ با اون رویه اون روز رواتر بود تا امروز، کارسازتر بود. این ماشینای بله با 2 تا الاغ توقع زنها، مردها، بچه ها کم بوده. امروز یه دونه بچه یه مدرسه غیر انتفاعی باید بره 100 میلیون، 150 میلیون، 200 میلیون که خودتون اطلاعاتتون حاج آقا بیشتره. در ضمن همه اون حرفا با یه دست لباس معمولی میرفتن مدرسه. امروز مدیر مدرسه میگه باید روپوش بپوشی فلان رنگ، اگر این روپوشو نپوشی هم رنگ این مدرسه نباشی ما اجازه بهت نمیدیم. اون توقعا امروز زیاد شده، ولی اون روز نبوده، امروز زیاد شده. با یه دونه لباس معمولی میرفتن مدرسه. 5000 پدرم به من میداد، ما یه خواهر داشتیم 4 تا برادر، 1 قرون میگرفتیم. اگر لوتی بازی در می آورد 1 تومن میداد، نفری 2000 میگرفتیم، 2000 هم به خواهره میدادیم، 2 تا 1 قرونی. دفتر میخریدیم، مداد میخریدیم، همه چی میخریدیم، اضافه هم میومد. ولی امروز یه دونه دفتر 100 برگ شده 100,000 تومن، 80 تومن، 70 تومن. سر همینه که یه مقدار مردم از هم دور کرده و رفت آمده اصلا سوس شده. نمیدونم چرا نون جامعه ما چی شده که این نونو که میخورن دیگه. بسیار عالی. این برگه قیسی زردالوه که تازهش اونجاست. تازهش اونجا؟ بله، اون تازهش. و این خوش شده شه؟ این هلو سفید خوش شده است. هلو سفید. آفتاب خوش شده. اینم آلو، اینم آلوچه جنگلیه. اونم آلو برقانه؟ این آلو برقانه، این برگه شابلونه. شابلون. بله، آلو شابلون قرمزا هست. میگم در 10 کیلومتری 15 کیلومتری تهران چقدر برکت وجود داره. بله همینه. جالب بود. یعنی همچین جای شما آدم فکر می‌کنه مثلا باید یا شمال باشه یا مثلا یا کردستانی باشه. شما ماشاءالله خیلی خبر هنوزم نمیدونن، با اینکه پنجشنبه بله. ترافیکه ولی تو هفته میان و میرن. بله از اون لحاظ درست میگه. نمیدونه که آقا مثلا همون این آلو درست اینجا این همه تنوع محصولات محلی و ارگانیک و اینا هستش. ما نظر شما بافت قدیم خب بیشتر بافت قدیم از بین رفت. من مخالف نوسازی هم نیستم، مردم معهاد سرمایه‌گذاری کنن، نوسازی کنن، ولی بافت روستایی ما از بین رفت. بافت روستایی رو خود دولت خواسته از بین بره، نه ما. من با زبان بی زبانی الانم به شما اعلام میکنم که شما که مسئولی در قبال یک محیطی که کار میکنی، دولت اجازه بده ما خارج از بافت محل جایهایی هست که اشتغال زایی کنیم، گوسفند نگه داریم، گاو نگه داریم، ولی شهرداری حدود تقریبا زمین شهری میان اعتراض میکنن، نمیذارن. جا هست، دولت باید این پیشنهاد ما از طریق تریبیون شما به دولت برسونیم که جا هست ما نگه داریم. من خودم نوسازی اتفاق میشه ولی اینجا هم برای خودش جدا اتفاق جا داریم. دولت اجازه بده جوانای امروز بیکار نگردن. طلاق و طلاقشی مال بیکاریه، مال بیپولیه. حضور استاد هست که اجازه بده خارج از بافت محل به دامداری بپردازن، زنبورداری کنن.
حاج آقا یه چیز دیگه واسه مهمتر از این میگم، یه دونه مرغ یه تخم میکنه 10,000 تومان. یه روز 100 تا مرغ نگه داره، یه خانواده رو میگردونه. اجازه داشتن اینو تو محیط محل نه، بیرون اجازه بدن، خاک و واگذار کنن، منابع طبیعی بیاد کارسازی کنه با این جامعه، ایران رو بسازن. آقای پزشکیان نه، من نه اون آقا نه اون آقا، هر کسی بیاد باید با مردم مدارا کنه، کنار بیاد. دست شما در نکنه. من اگه بخوام برم سلوگون پایین باید امتداد مسیر رو برم، درسته؟ امتداد مسیر و ماشین خدمتتون است. شما پشت این کویی که میبینی و اون چیز همراه اول، دکل همراه اول جاده میخوره میره پایین، میره سلوگون پایین. منطقه در فصل بهار و تابستون بسیار زیباست، البته زمستونش هم زیباست. این دره هایی که سمت راست میبینید پایینش روستای سولقان پایینه که بسیار سرسبز و باغات گردو و گیلاس و شاتوت های بسیار خوبی داره که الان فصلشه. خب این سولقان پایین از بالای جاده دارم میگیرم، ببینید چقدر زیباست. و البته همونطور که میبینید ساختمان‌سازی های جدید کم کم اون بافت روستایی رو از بین برده. یه ماشینی من اون پایین میبینم، متاسفانه فکر کنم از این بالا چپ کرده، منحرف شده و ماشینی که اون پایین میبینید از این بالا منحرف شده، متاسفانه رفته. چون من اینجا یک دره بسیار بزرگی رو سولقون بالا و سولقون پایین تشکیل میده که این جاده کوهستانیشه و اینم در امتداد میشه سولقون بالا، همون بازاری که بودیم، و این سولقون پایین. و نمیدونم از کجا رفته پایین، از همینجا باید تغییر مسیر داده باشه. سولقان محله پایین. Yours.
درود بر شما. ما الان کجا هستیم؟ سلوغون جلو حسینیه. سلوغون پایین میشه. بله. چون سلوغون ما بالا. محله پایین. محله پایین. خب یه مقدار راجع به سلوغون پایین همون صحبت می‌دونی چقدر خدمت داره؟ چند سالشه جوری بود قبلا؟ والا من دقیقا نمیدونم، من تهرانی هستم. بله. ولی ما الان 10 سال اینجا میام میریم. باغ دارید اینجا؟ بچه‌م نه باغ نداریم، بچه‌م یه خونه خریده دخترم. بله. میام میریم آقا. چجوریه سلوغون پایین؟ خیلی عالی آقا، هواش از نظر آب و هواش از تهران فکر کنم 15 درجه متفاوت باشه نه؟ بیشتره. همون تهران الان 40 درجه است. تهران 40 درجه، اینجا فکر کنم 25 درجه باشه. همین. خب ما اکنون در محله سلوغون پایین این کوچه های تنگ قدیمی که منتهی میشه به یک فکر کنم قبرستون باشه، یه مسجد قدیمی سلوغون پایینه. خسته نباشی. ببینید این ساخت سازاییه که در سلوغون اتفاق افتاده، آسمان خراشی شدن برای خودشون. بریم بابا بریم. مردم اینجا کلان در واقع یه سری از سنبالاهاشون در واقع کارشون کشاورزیه، محصولشون هم در واقع اینجا گیلاسه، بعد خدمت شما عرض شود گردوه، هلوه، بار مرغوب هم داره در واقع. ولی خب در واقع یه مقدار هم باید دولت برای سلوغونی ها باید یه مقدار حمایت کنه، پشتیبانی کنه. اینجا یه مقدار مشکل آب داره، بعد آبش یه مقدار تامین کنن، حالا یا از طریق قطره‌ای، بعد در واقع بعد اینا رو حمایت کنن. متاسفانه ما مردم ایران کمی به طبیعت کمی که عرض کنم
نامهربانی میکنیم. رودخانه به این زیبایی در یک روستا و به طرف باغ، ولی من از خجالت دیگه داخل رودخانه رو نشون نمیدم. بطری پلاستیکی ریختن، آشغال ریختن و متاسفانه یه قسمت هایی از این رودخانه میشه آبتنی کرد. من یکم نور رو بیشتر کنم. ببینید گذر باریک بغل رودخانه تهران الان 40 درجه، بالای صفره، ولی اینجا حدوداً 30 درجه، 28 تا 30 درجه. خوردن توت همینجا اشکالی نداره، ولی اگه با خودتون بخوایم ببرید باید اجازه صاحب باغ رو داشته باشید. این رودخانه کن یا سولغان مشهوره دستبان کم آب شده و در اول ویدیو هم گفتم از کوههای توچال سرچشمه میگیره و به این منطقه جاری میشه. شما الان بفرمایید که از زمان حالا خب هم تجربتون بیشتر از ماست، همین که سندتون بیشتر از ماست، شما بفرمایید از کودکی، دوران کودکی رو بفرمایید که یه مقدار توضیح بدیم. من فکر می‌کنم بد نیست. درآمد اینجا الان که نگاه میکنی همه درخت و سرسبزه. قبلا 4 تا بوته گندم میکاشتن، توت فرنگی میکاشتن. فرنگی مرغوب هم داشته سولغان، درسته؟ تا اونجا که من یادم میاد هم توت فرنگی مرغوب داشتن، هم گیلاس مرغوب، هم گردو مرغوب، هم توت سفید مرغوب، درسته؟ در واقع یه مقدار اینو چون میگم تجربتون بیشتر از ماست. آره دیگه، اینها مال زمان قدیمه، مال حالا که نیستش. زمان قدیم اینا رو داشت و ما هم از این طریق تامین معاش میکردیم. دونی 150 تومن؟ 1 کیلو میشه؟ اگه 2 کیلو 300. آها، من گفتم 150 خوب داری میدی. 200 بده. این کوچه پس کوچه های پله‌ای سولغان که همش تو سربالاییه، باید پله ها رو برید. خونه قدیمی بسیار زیبایی اینجاست. به به. این کنتورای قدیمی دیگه چند سالی منسوخ شده. در ورودی
خونه این بوده که پله میخورده میرفته پایین و اینجا یه ورودی دیگه بوده با این درهای قدیمی و سقف‌های چوبی و این خونه قدیمی که بسیار زیباست. این خونه زیبا. سلام عزیزم. سلام آقا پسر. خوبی؟ میخوام از شما فیلم بگیرم، اجازه میدی؟ ای قربونت بشم من. شما خوبی؟ اسم شما چیه؟ حسین. حسین آقا. اسم شما خانم؟ ملیسا. ملیسا چه اسم قشنگی داری؟ آقا حسین هم اسمش قشنگه. خوبی؟ اینجا کجاست حسین؟ سولقون. سولقون پایین میشه؟ آره. شما اینجا زندگی میکنی؟ سولقون خوبه؟ آره. کیش خوبه ملیسا؟ ها؟ چیش خوبه سولقون؟ اینجاش باغش اینجا خوبه. باغ داره خوبه. باریکلا. هواش خوبه؟ هواش هم خوبه. هواش خنکه درسته؟ آره. شما خودت اینجا زندگی نمی‌کنی، میای اینجا میری درسته؟ آره. تهرون زندگی می‌کنی. نه اینجا. اینجا زندگی می‌کنی. کلاس چندمی؟ دوم. شما؟ اول. حالا می‌خواستی یه سال بیشتر بگی دیگه حسین. شما کلاس چندمی؟ من اولم. شما اولی. یعنی شما کلاس اولی، ایشون هم کلاس اوله. خب. منم رفته بودم به بالا. خب تو مدرسه‌مون جشن داشتن. تو مدرسه‌تون جشن داشتن. اینم جشنه. بعد شعر خوندی؟ آره. چه شعری خوندی؟ دویدم کاش نمیرسی دم. کاش که نمیرسیدم. شما بخون حسین جان. انا 100 دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یه جا نشسته. آفرین. هر دانه ای هست خوشگل و رخشان قلب سفیدی در سینه یا آن یاقوت ها رو پیچیده با هم در پوششی نرم پروردگار را هم سرخ و زیبا نامش انار است. هم ترش و شیرین هم آبدار است. هم آبدار است. آفرین. مثل لباس گلی سرخ و سفید و تفلی با ناز و اطفال و ادا می نشینم پیششم نزدیک عید نوروز با طبل عادی فیروز. عید شما مبارک. عید شما مبارک. عید شما مبارک. آفرین ملیسا، چقدر خوب خوندی. هر دوتا تو شعر خوب خوندی. پس اینجا خوبه، روستا خوبه. آره آب هواش خوبه، میوه‌های خوشمزه. میوه‌های خوشمزه داره. نه الان دارم از شما فیلم میگیرم که شما دیگه نیستی دیگه. الان شما برو اونجا، من بعد نشونت میدم. خب میوه‌های خوشمزه چی داره اینجا؟ مثلا دیگه میوه خوشمزه مثلا آلبالو، مثلا گیلاس. آره اونجا آلبالوه. آره آلبالو. آلبالو الان نشونه. گیلاس هم داره. دیگه چی داره؟ توت هم داره. آفرین دختر خوب. اینا باقای گیلاسه. ماشه بسته. آره بسته. حالا بعد من گرفتم میگیرم.
جانم عزیزم. این دستمال گردن. بچه کاری نداریم؟ خداحافظ. اونایی که قبلا ساخته شده باز اینها به محیط روستایی سازگاره. الان اینجایی که میبینی همین منطقه سولغون که بهتون معرفی کردم، ما اینجا یه مقدار روزهای جمعه مشکلات بسته میشه جاده، سری به خاطر زیارتگاهی میان، سری به خاطر تفریح میان. این جاده بسته میشه، شاید 5 ساعت 6 ساعت این جاده بسته است. جمعیت اینجا چقدره؟ جمعیت اینجا الان با متفرقایی که اومدن دور بر فکر کنم بالای 10,000 نفر بشن. مهاجرت میکنن یا مهاجرت نه، یه سریشون اصلا مستقر هستن، یه سری هم هستن به صورت تفریح گرفتن، خریداری کردن، حالا ویلا گرفتن، آپارتمان گرفتن، یه سری هم اصلا ثابتن. ما کارهای اداریتون بیشتر تهران انجام میشه؟ ما بیشتر کارهای اداری میون تهران انجام میدیم. بله. خب سفرمون به روستای سولغان به پایان رسید و سعی میکنم دیگر روستاهای منطقه سولغان رو براتون مستندسازی کنم.